برنامه‌ت برای آینده چیه؟ میخوای تو دنیای معماری حرفی برای گفتن داشته باشی؟ پس تا آخر این ویدیو همراه من باش. سلام، من الهام کیانی هستم از کانال یوتیوب الهام آرکن لایف. اگه تا همین لحظه کانال منو سابسکرایب نکردی لطفا همین الان سابسکرایب کن، نوتیفیکیشن رو حتما فعال کن تا جلسه بعد که آپلود شد حتما تا اول نفری باشی که با خبر میشی. همونطور که قولشو داده بودم با جلسه اول آموزش روید در خدمتتون هستم. میخوام از امروز یه قولی به خودتون بدید که هر آنچه که در ویدیو آموزش دادم بعد از پایان ویدیو حتما تمرین کنید که به قول چرچیل موفقیت حاصل تکرار و استمرار در تلاش است. امیدوارم همتون برنامه روید رو دانلود کرده باشید. میریم که با هم باز کنیم. Let's jump to the Revit. اول نرم افزار روید که باز میشه شما با چنین صفحه‌ای روبرو میشید. در قسمت چپ مثل همه نرم افزار اوپن و نیو داریم. فقط در روید این مدلش متفاوته. اینکه برای ساختن مدلز از این قسمت میریم و برای ساختن فامیلیز از این قسمت و ریسنت فایل هم در اینجا ظاهر میشه. بچه من چون تنظیمات رویت رو کاملا ریست کردم شما دقیقا با صفحه مواجه میشید که انگار اولین باره که رویت باز شده. خب حالا میریم یه کار خیلی مهم انجام بدیم. پس با دقت گوش کنید که این تنظیمات خیلی مهمه. میریم روی این فلش میزنیم. وارد صفحه اول رویت میشیم. در اینجا میریم فایل رو میزنیم. این پایین ببینیم یه گزینه داریم به اسم آپشن. آپشن رو میزنیم و این صفحه تنظیمات آپشن باز میشه. خب وقتی که آپشن رو باز میکنیم با این گزینه ها مواجه میشیم. بچه ها یه نکته ای رو اینجا بگم قبل از اینکه نکات مربوط به آپشن رو بگم. RVT های 2024 بسیار محدود هستن و برای اینکه بتونید از RVT های بیشتری استفاده کنید من توی کانال تلگرام RVT 2021 رو میذارم براتون، حتما دانلود کنید و از آبجکتاش بهره ببرید. و اگر خواستید دسترسی به آبجکت های بیشتری داشته باشید در کامنت ها حتما بنویسید که من براتون یه ویدیو جدا درست کنم و چند تا سایت خوب بهتون معرفی کنم تا بتونید آبجکت های رایگان رو دانلود کنید و کار کردن باهاش رو بهتون یاد بدم. برگردیم به مبحث آپشن. توی صفحه آپشن وارد فایل لوکیشن میشیم. در قسمت پراجکت تمپلیت یه جدولی داریم که توی نسخه 2024 یه دونه امپریال مولتی دیسیپلین داریم توش، یه متریک مولتی دیسیپلین که این متریک مولتی دیسیپلین چون ما ایرانی ها خب کلا از متر استفاده میکنیم پس بیشترین استفادهمون از متر هستش و اینو بالا قرار میدیم که الان خودش در بالای صفحه قرار داره. در قسمت این تمپلیت ها یه نکته‌ای بگم برای بچه هایی که ورژن های پایین تر رو دارن استفاده میکنن. بچه ها میایم این علامت پلاس رو میزنیم و میریم به همون RVT که گفتم براتون توی کانال تلگرام خواهم گذاشت. فایل RVT رو باز میکنیم. RVT 2021 رو باز میکنیم. میریم قسمت تمپلیت انگلیش و از اینجا دیفالت متریک رو پیدا میکنید و اضافه میکنید. اینها روش کلیک میکنیم و اوپن. ببینید اینجا یه تمپلیت جدید اضافه شد و برای بچه هایی که دارن از ورژن های پایین تر استفاده میکنن میتونن این علامت بذارن و ببرنش قسمت بالا. بعدن که بهتون آموزش دادم چطوری تمپلیت های شخصی خودتون رو بسازین اون تمپلیت شخصی خودتون رو اینجا اضافه میکنیم. میایم به قسمت Default Password User File. ما اینجا باید فایل RVT مون رو بهش معرفی کنیم. پس روی براوز میزنیم. میریم توی صفحه دسکتاپ RVT فایل RVT 2021 و اینو کلش رو بهش معرفی میکنیم و اوپن رو میزنیم. در قسمت بعد Default Password Family Template فایل داریم. اینجا میریم براوز رو میزنیم. میریم همون مسیر RVT 2021 رو پیدا میکنیم. فامیلی تمپلیت رو باز میکنیم. وارد انگلیش میشیم و همینجا اوپن رو میزنیم.
با این قسمت هیچ کاری نداریم، اینجا هم هیچ کاری نداریم. میریم به قسمت فیسز. اینجا میخوایم مبلمان های دیفالت رو بهش معرفی کنیم. روی این به اضافه میزنیم، یه مسیر جدید بهمون میده. این مربع اینجا کلیک میکنیم و میریم دسکتاپ، رویت RVT رو پیدا میکنیم، لایبرریز رو میزنیم، انگلیش رو میزنیم و کل این صفحه رو به رویت معرفی میکنیم و اوپن رو میزنیم و تمام. حالا دوباره اینجا اوکی میکنیم. تو این فاصله من یه بار رویت رو بستم، دوباره باز کردم. حالا میریم که نیو رو بزنیم. اینجا تمپلیت مورد نظرمون انتخاب میکنیم که بچه هایی که دارن از نسخه های قبلی استفاده میکنن دیفالت متریک رو استفاده میکنن و بچه هایی که 2024 رو نصب کردن از متریک مالتی دیسپلین. اوکی رو میکنیم و صفحه خارق العاده رویت باز میشه. خب این صفحه رویت هستش که ما اینجا 2 تا گزینه بسیار مهم و اصلی داریم. یکی پراجکت براوزر، یکی پراپرتیز، که اگه هر کدوم از اینا نباشن یه جورایی ما تو انجام پروژه هامون فلجیم. میبینیم یه وقتی حالا با این مشکل مواجه میشیم و ما پراپرتیز و پراجکت براوزر دستمون میخوره و کلا حذف میشه. ما باید بتونیم که این دوتا رو بیاریم. حالا راه حلش چیه؟ میریم به ویو، یوزر اینترفیس رو میزنیم و از اینجا هر کدومشون رو دونه دونه وارد صفحه رویت میکنیم. پراپرتی و پراجکت براوزر. بچه ها اینا رو باید به یه سمتی پین کنیم. من معمولا پراجکت براوزر رو اینجا پین میکنم و پراپرتیز رو اینجا. میبینید یکم میبرید به سمت گوشه بیرونی تا صفحه آبی بشه. ببینید اینجا میشه. آها حالا پین شد. اینطوری دسترسی به پروژکت براوزر و پراپرتیزمون خیلی بهتره. یه نکته خیلی مهم که اینجا باید بهتون بگم اینه که هر وقت برنامه رویت رو باز میکنین این رو نباید فراموش کنین. شما باید یونیت ستاپ رو تنظیم کنین. پس شورتکات UN رو میزنین، وارد پراجکت یونیت میشین و لینکس رو میذاریم روی متر، چون میخوایم با متر کار بکنیم دیگه. راندینگ رو من معمولا میذارم رو 2 decimal places و یونیت سیمبل هم که M هستش و اوکی و اوکی. خب بچه ها بریم سراغ تب پراجکت براوزر. اینجا ما همه چی داریم، مخصوصا تو حالت دیفالت 2024 تا الکتریکال، مکانیکال، پلامبینگ و استراکچرال همه چی رو آماده داریم اینجا. یعنی لازم نیست چیزی رو اضافه کنیم و ما با گزینه‌هایی که کار داریم اینجا آرکیتکچرال و استراکچراله که فعلا وارد آرکیتکچرال میشیم. ما از اینجا میتونیم صفحات مختلفی باز کنیم. مثلا لول 1 که الان بازه، لول 2 رو باز کنیم. میتونیم بریم که الیویشن ها رو باز کنیم. با دبل کلیک کردن رو هر کدومشون میتونیم از این بالا بریم 3D رو باز کنیم که اینها بهش میگن حالت تب ویو. یعنی این مدلی روی هر کدوم از تب ها میتونیم حرکت کنیم یا اصلا کلا میتونیم کنترل رو بگیریم و با تب روی هر کدوم از اینا که خواستیم حرکت کنیم. و یا اینکه میتونیم ما صفحمون رو به صورت تایل در بیاریم. چجوری؟ اینجا گزینه‌ای هست به نام تایل ویو. وقتی که اینو میزنیم هر کدوم از اینها به صورت تایل در کنار هم ظاهر میشن که شما میتونید به صورت جداگانه رو هر کدوم برید و تصویر مورد نظر رو بیارید وسط، پروژهتون رو بیارید وسط صفحه و با هم وقتی که کار میکنید نگاه کنید تغییرات رو در هر کدام از قسمت های صفحه میتونیم ببینیم. خب دوباره برمیگردیم به حالت تب ویو.
و کنار تب ویو یه گزینه‌ای داریم به اسم Close Interact. این Close Interact رو که بزنیم تمام تب هایی که استفاده نمی کنیم بلافاصله بسته میشه. یه بار امتحان کنیم که این حالت فقط توی تب ویو هست. ببینید ما روی آرکیتکچر لول 2 بودیم که بقیه تب ها رو بستش. بچه اینجا یه سری مواردی داریم که به صورت پیش‌فرض هستش. این اسکوپ باکسه که فعلا پاکش میکنیم، یعنی هایدش میکنیم در واقع، و تیک کراپ ریجن رو برمیداریم و فعلا لازمش نداریم و یه دونه برش اینجا به صورت پیش‌فرض داریم، این هم که فعلا لازم نداریم، فعلا دیلیتش میکنیم تا به وقتش همش رو براتون کامل توضیح بدم. ببینید وقتی که اسکرول موس رو نگه میداریم ما میتونیم کل صفحه رو اینطوری تکون بدیم، یعنی انگشتم رو گذاشتم روی اسکرول موس و دارم صفحه رو تکون میدم و با عقب و جلو کردن اسکرول شما میتونید از نمای دور و نزدیک صفحتون بهره مند بشین. حالا میریم که آموزش لول ساختن رو داشته باشیم. اینو یادتون باشه برای اینکه لول رو بسازیم حتما باید بریم تو الیویشن ها. یکی از الیویشن ها رو باز میکنیم. مثلا من اینجا الان الیویشن نورث رو باز میکنم. میریم جلو. همونطور که میبینید به صورت پیش‌فرض 2 تا لول اینجا ما داریم، لول 1 و 2 و اینطوری که مشخص ارتفاعمون بر اساس متره، چون ما از قبل یونیت ستاپمون رو تنظیم کردیم. برای ساختن لول چندین راه داریم. اولین راهش اینه که بریم به تب آرکیتکچر، قسمت دیتا و گزینه لول رو بزنیم. صفحه ساخت لول باز میشه. از این حالت میایم بیرون، اسکیپ رو میزنیم. حالا دومی راهی که وجود داره اینه که شورت کاتش رو استفاده کنیم. شورت کات لول، ساخت لول LL و به همین راحتی صفحه ساخت لول باز میشه. بچه‌ها ما میتونیم از لاین و پیک لاین برای کشیدن لول هامون استفاده کنیم. بیایم از لاین شروع کنیم. لاین رو وقتی میزنیم در قسمت آفست شما باید یک ارتفاع بدید. یعنی این عدد برابر با ارتفاع هر طبقتونه. اینجا حالا 3 و 6 ما 3 متر و 60 سانت ارتفاع طبقاتمونه. حالا باید چی کار کنیم؟ میریم انتهای لول 2 و با آفست 3 و 6 لول 3 رو رسم میکنیم و برای کشیدن لول 4 دوباره باید لاین رو بریم آفستمون رو چک کنیم، بریم انتهای لول 3 و با آفست 3 و 6 لول 4 رو هم بکشیم. همینطور که میبینید در قسمت پراجکت بروزر لول های 3 و 4 اضافه شده. خب بریم روش بعدی رو بهتون آموزش بدم. یه کنترل زی میزنیم. روش بعدی روش کپی کردنه. میایم لول مورد نظر رو انتخاب میکنیم، یعنی آخرین لول رو انتخاب میکنیم، شورت کات کپی رو میزنیم یعنی CO و از انتهای لول 1 میگیریم میذاریم روی لول 2 و به این ترتیب اولین لول رو اضافه کردیم و اگر این گزینه مالتیپل فعال باشه همینطوری میتونیم به ساخت لول ادامه بدیم. بچه‌ها ببینید دقیقاً چیکار میکنم، از لول پایین برمیدارم میذارم انتهای لول بالا، اسکیپ رو میزنم. خب بچه‌ها اینجا یه مشکلی وجود داره که باید برطرف شه. ممنون میشم که دقت کنید، مشکل رو پیدا کنید، توی کامنت ها بنویسید و اول جلسه آینده حتما رفع این مشکل رو بهتون یاد میدم. خب بریم کنترل زی رو میزنیم و بریم بهترین روش ساخت لول رو بهتون آموزش بدم. خب حالا این روشی که میخوام بهتون آموزش بدم خیلی جالبه. ال رو میزنیم، صفحه ساخت لول باز میشه، پیک لاین رو انتخاب میکنیم، ارتفاع طبقه رو بهش میدیم، مثلا همون 3 متر و 60 در نظر میگیریم.
وقتی ما بیایم روی لول 2 کلیک کنیم، لول 3 به همین خوشمزدگی و راحتی تشکیل میشه و همینطور لول بعدی و هر چند لولی که بخوایم، چه از طبقات بالاتر و چه طبقات زیرین، ما میتونیم به اینجا اضافه کنیم. به همین راحتی هم لول 3 و 4 رو کشیدیم. خب بچه بریم یه کار هیجان انگیز انجام بدیم. اول چند تا کنترل زد میزنیم که این لول های ساختیم که بره. حالا شورتکات ساخت لول رو میزنیم LL. بچه ها الان میخوام یه فرمول نویسی باحال بهتون یاد بدم. پیک لاین رو میزنیم و در قسمت آفست شروع میکنیم به فرمول نوشتن. یه زمانی میشه ما ارتفاع هر طبقه رو نداریم، ولی میدونیم که مثلا اون طبقه 18 تا پله داره و ارتفاع هر پلهش حدوداً 17 سانتی متره. و نکته‌ای که اینجا وجود داره و باید حتما رعایت بشه، چون پروژه بر اساس متر داره انجام میشه، همه اندازه ها باید بر اساس متر باشه. یعنی 17 سانتی متر رو باید بر اساس متر بنویسیم. پس چیکار میکنیم؟ مینویسیم 0.17. خب میایم قسمت آفست، مساوی رو میزنیم، تعداد پله ها رو مینویسیم، علامت ضرب رو میزنیم و نقطه 17. به محض اینکه پوینتر موس رو از روی فرمول برداریم، خود رویت میاد ارتفاع هر طبقه رو برامون محاسبه میکنه و به همون نشون میده و حالا به راحتی آب خوردن میایم پیک میکنیم. بچه ها تا اینجای کار با محیط رویت آشنا شدیم. یک سری تنظیمات اصلی تو محیط رویت انجام دادیم، با پراپرتیز و پراجکت براوزر آشنا شدیم، تمام روش های ساخت لول رو یاد گرفتیم و حتی تونستیم تو این جلسه، یعنی جلسه اول، فرمول هم بسازیم. ازتون میخوام تا این مرحله که من بهتون آموزش دادم چندین بار ویدیو رو نگاه کنید و حتما تو خونه تمرین کنید تا اینکه به روش های ساخت لول کاملا مسلط بشید. بچه‌ها اگه با دقت ویدیو رو نگاه کنید، در اواسط ویدیو من یه سوالی پرسیدم که منتظر پاسخش توی کامنت ها هستم. در جلسه آینده اولین کاری که میکنم پاسخ اون سوالیه که در طول این جلسه مطرح کردم. امیدوارم که از این جلسه نهایت استفاده رو ببرید و کاملا لذت برده باشید. بچه‌ها کانال الهام آرکن لایف رو به دوستانتون معرفی کنید و اینکه با کامنت ها و لایک هاتون به من انرژی بدید. تا جلسه آینده، خدا نگهدار.